سلام علیکم. علیک سلام عزیز دردونه. ما چطوری؟ صبحونه چی میخوای بخوری؟ هنوز چشمامم درست باز نشده. تو یه صبحونه حالی درست کن و توی اتاقم بفرست و املت هم درست کن و فلفلش هم کم بریز. چی شد؟ خدایا خیره. آی دستم خیلی میسوزه. آی چه نیازی بود بری تو آشپزخونه رعنا؟ دستم خیلی میسوزه. وقتی بلد نیستی کار کنی چرا میری رعنا؟ خمیر دندونو بیار دختر. خمیر دندون میخواین چی کار؟ دستت خنک میشه دخترم، سوزشش کم میشه. بیار دیگه. الان تاثیر میذاره. فقط زودتر. یه ذره اولش میسوزه اما باید طاقت داشته باشی. همونطور که ما از اومدنت سوختیم، ولی ببین داریم تحمل میکنیم. الان مگه وقت این حرف هاست دختر؟ احمق. بیا هر چند دقیقه بزن روش. زن داداش، شما که دستتون خیلی سوخته. زود باشید بریم پیش دکتر. نه جایی نمیرم. اگه نرین زخمتون عفونت میکنه. لطفاً برید پیش دکتر. من خوبم. زن داداش، شما هنوز از من عصبانی هستین؟ من که همه تلاشمو میکنم که از دست من ناراحت نشین. ببینین خودتونو به چه وضعی انداختین. چند روز لباسم عوض نکردین. من از لباسم براتون بیارم. براتون میارم زن داداش. सितम है खुदाया क्यों प्यार